میلاد جان ببخشید یه لحظه تشریف میاری؟ بله. خدا قوت. عزیز جان تا کی میخوای سنگ بزنی؟ آدم باید هر روز تو کار پیشرفت کنه. دوست نداری جوشکاری یاد بگیری؟ دوست دارم. خانم اربابی گفته فعلا برات زود. همین که دوست داری عالیه. خانم اربابی هم حرفش درسته. منم گفتم بیا یاد بگیر، نگفتم بیا جوشکاری کن که. حالا شما هر جایی که من دارم جوش میدم و دنبال کن دست منو، هر جا دیدی نورش داره قرمز میشه سریع به من اشاره کن. اینجوری یه کمکی به من کردی، 4 روز دیگه حقوقت هم میره بالاتر. فکر کردی میتونی من سر کار بذاری؟ خانم اربابی بهم گفته هر وقت برات جوش میدن نگاه نکن چشاتو برق میزنه. انقدر سر به سر من نذار میلاد. قورتت میدم ها. من معذرت میخوام. بفرمایید بفرمایید.